بیشتر از 100 ساله که ایرانی‌هایی با حسرت به ژاپن نگاه میکنن، چه اونایی که در قدرتن، چه روشنفکرا، چه مردم عادی. تو این ویدیو میخوایم این نگاه ایرانی‌ها به ژاپن رو مرور کنیم در این 100 و خورده سال گذشته. منو بفرست ژاپن دنبال نخستی‌ها، بعدش همه چی اولفته بکشی بالا. اما کار خودی رفتی ژاپن، این همه عرق ریختی، کار کردی، زحمت کشیدی. اگه این پولات جمع کرده بودی یا مثلا 10 تا مغازه داشتی. موقعی که من اون ژاپن نرفته بودم بهتر کار میکردی. خودمونی محمود سیاه. وایتاتون دارم میرم ژاپن. ژاپن؟ دل خجسته ای داری یا خوشم میاد. ما چطوری از کشورهای مختلف تصویر میگیریم، مخصوصا کشورهایی که ندیدیم؟ اگر کتاب نخونیم و فیلم نبینیم و تصویرمون بر اساس اطلاعات ساخته نشده باشه، خیلی وقتا یه حافظه جمعی داریم که نقش فعالی ممکنه توش نداشته باشیم، در ساختنش نداشته باشیم، ولی بهمون برسه، محیطمون بهمون بده و اینا، و این باعث بشه یه تصویر داشته باشیم خیلی هم ندونیم مثلا چرا این کشور رو اینطوری تصور میکنیم ولی اینطوری تصورش کنیم. ما وقتی که ویدیوی ژاپن میسازیم، ویدیوی عربستان میسازیم، ترکیه میسازیم، سنگاپور میسازیم، آمریکا میسازیم، انگلیس میسازیم، ایتالیا میسازیم، فرانسه میسازیم، آلمان میسازیم، هر کدوم اینا رو یک کاری هم که میکنیم اینه که یه خورده سعی کنیم این تصویرمون رو از این کشورها دقیق تر بکنیم. این هم یه کاریه که داریم میکنیم دیگه. ژاپن یه تصویری توی ذهن دست کم یه بخشی از جامعه ما داره که واقعا داستانشو که مرور کردن داستان حسرت و اندوه و تمجید و تلاش خیلی زیاد برای الگو برداری یا حداقل الهام گرفتنه. و اینطوری که حالا جلوتر تو ویدیو میبینیم خیلی هم متأثر از تاریخ و حوادث تاریخی خود ژاپن نیست. از این تأثیر گرفته که اون ماجراها کدومش برای ما، برای ایرانی هایی که دربارش نوشتن، چه معنی داشته این طرف دنیا. یعنی تصویر تو ذهن کل جامعه ثبت شده، بعد هی از اون داره ارجاع میگیره و تغذیه میکنه اینا، بدون اینکه واقعاً دقیق بشه توی تصویر ببینید چقدر تصویر درسته، چقدر مقایسه درست نبوده در دوره‌های مختلف. ما کارمون اینه تو این ویدیو میخوایم ببینیم که کیا ژاپن رو دیدن و چطوری دیدن، چی ازش گفتن. چون ژاپن برای ما جالب بوده. چرا جالب شده؟ احتمالاً به خاطر یه شباهتایی، یه چیزایی در داستان ایران و ژاپن شبیه هم دیده شدن و این باعث شده که توجه ها به ژاپن جلب بشه. احتمالاً یکیش این که هر دو تا کشورهایی هستن در آسیا و خیلی ساده دومیش این که هر دو تا کشور داشتن چرت میزدن، تقریبا در یه خواب غفلتی بودن و یهو یه قدرت بزرگی آمده چرتشون رو پرونده، از خواب غفلت بیدارشون کرده. در قرن 19 چرت ایرانی ها رو صدای توپ‌های روسی در گنجه پاره کرده. شیپور بیدارباش ژاپنی ها هم چند دهه بعدش ناوگان دریایی آمریکا زده در ساحل اودو، در بندر اودو. جفتشون رو ولی یه قدرت خارجی آمده و با یه تلنگری حواسشون رو جمع کرده که دنیا خیلی عوض شد. حالا ژاپن دیرتر، شاید چون از نظر جغرافیایی دور بود، پرت بود، جزیره بود، دسترسی بهش نبود، دیرتر رفتن سراغش، و ایران زودتر چون بالاخره در همسایگی قدرت بزرگ بود و براش مهم بود، استراتژیک براش مهم بود روسیه. منتها ژاپنی که دیرتر رفتن سراغش زود پا شد و به خودش آمد و چند دهه بعد یه قدرت منطقه‌ای شد، اصلا در مسیر قدرت بزرگ شدن قرار داد خودش رو. و از همون موقع ایرانی‌ها دارن ژاپن رو با حسرت نگاه میکنن که چطور شد؟ چی شد اونجا شد اینجا نشد؟ این ذهنیت رو میخوایم بررسی کنیم. یه نقطه مهمش هم که خیلی توجه ها زیاد شد وقتی بود که اول قرن 20 ژاپن تونست روسیه رو شکست بده در جنگ. روسیه رو شکست داد. جنگ روسیه و ژاپن دور و بر همون انقلاب مشروطه ماست. از قبلترش ایرانیایی متوجه ژاپن شده بودند. قبل ژاپن چین رو شکست داده بود و از کره هل داده بود بیرون و اینا، نگاه‌های خورده متوجه ژاپن شده بود و بعد با این پیروزی در برابر روسیه شدیدتر شد. نه اینکه تا اون موقع حالش رابطه‌ای نبود دیگه، رابطه ایران و ژاپن قدمتش کم نیست. میگن اعراب که داشتن پیشروی میکردن در ایران، یه شاهزاده ساسانی میره به سمت شرق و میره چین و بعد میره ژاپن اون موقع، و از همون موقع سری چیزایی از فرهنگ و اینای این طرف میبره با خودش به شرق دور و مبادلات فرهنگی میدونیم بوده. این وسط چین و هند واسطه بودن، در مسیر راه ابریشم مبادلات فرهنگی بوده. زمان شاه سلیمان صفوی هیئتی از بندرعباس میرن سمت تایلند امروز،
بعد از سفر اینا یه گزارشی در میاد، تو اون گزارش درباره ژاپن هم صحبت میکنن که آره اینجا همشون کار میکنن و میگه کله هاشون رو میتراشن و لباسشون اینطوریه و حالا مقایسه میکرده با همون ساکنان سیام تایلند اون موقع لباسای ژاپنیا به چشمشون اومده. بعد میگه فرمان رواشون رداش مثل عباسیان اینا، چون مثلا این کیمونو رو احتمالاً دیدن شوگونای توکوگاوا میپوشیدن، شبیه بوده برای اینی که مثلا دیده بودن عباسیان میپوشن و اینا. ولی خلاصه رفته و یه سری اطلاعاتی جمع کرده، مستقیم خودش نرفته ژاپن، اطلاعات اونجا جمع کرده، شفاهی و کتاب و اینا بعد آورده اینجا نوشته که زمان صفویه. ولی حالا ما در مورد اون موقع ها نمیخوایم صحبت کنیم، ما میخوایم بریم جلوتر. اون موقعی که مهم شد واقعا ژاپن، خود ژاپن برای ایرانی‌ها مهم شد، این قرن 19، نیمه دوم قرن 19 1880 81. اون موقع از ژاپن یه آدمایی میان ایران و سفرنامه‌هایی می‌نویسن که سفرنامه‌های خیلی مهمی هم میشه. اینا اولین مواجهه‌های ایرانی‌ها و ژاپنی‌هاست مستقیم در دوره مدرن. چون مثلا ژاپنی که میاد دیدن ناصرالدین شاه میره، با ناصرالدین شاه صحبت میکنه، بعد حرفایی که ناصرالدین شاه بهش میزنه خیلی جالبه، خیلی مهمه. بهش میگه که من میدونم راه خوب نیست و شما خیلی اذیت شدین بیاین و اینا، امیدوارم که ما در آینده راه آهن داشته باشیم، اومدنم برای شما راحت بشه. بعد یوشیدا میگه که تعارف میکنه، میگه حالا ما هم که حالا نیومده بودیم خوش بگذرونیم و اومده بودیم خودتون رو ببینیم و به شوق زیارت شما اومدیم و سختی نداشت و از این صحبت‌ها. بعد ناصرالدین شاه خیلی کنجکاو 2 سوال ازش میکنه که نشون میده که شاه ایران دغدغه‌هاش چیه اون روزا. یکی درباره راه آهن ازش میپرسه، یکی هم درباره نظام حکمرانی و قانون اساسی. تو ذهنش اینا 2 شاخص و معیاری هستن که نشون میده این کشور کجای مسیر تجدده. یکیش عینی تر، یکیش میشه گفت یه خورده ذهنی تر. میگه که شما راه آهن درست کردین؟ میگه بله. میگه خودتون درست کردین یا خارجی‌ها درست کردن؟ میگه خودمون درست کردیم. میگه چند کیلومتر درست کردیم؟ میگه از اینجا تا اونجا درست کردیم، کشیدیم. اینا خطوط دیگه هم داریم میکشیم. میگه ابزارش از کجا آوردیم؟ میگه ما ریل از خارج گرفتیم، بقیه‌اشو خودمون ساختیم. مهندس و اینای خارجی آوردین نیاوردین؟ میگه اولش نیاز داشتیم ولی الان دیگه کارا همه دست خودمونه. خیلی کنجکاو به این مسئله راه آهن که جلوتر حالا میبینیم یه خورده شبیه کنجکاویه که 1 قرن بعدش تقریبا هاشمی رفسنجانی داره نسبت به مترو. ببینید من اول یه قدری مجسم کنم مترو چیه برای شما، اونایی که ندیدن، اونایی که دیدن که دیدن. از زیر زمین راه درست میکنن و سرعت اونقدر زیاده که بنده در ژاپن، فرانسه، انگلیس و آمریکا، آلمان سوار مترو شدم و مخصوصا رفتم برای مترو دیدن. تو این وقتی که رفتم 1 سال نمیدونم یا زمان کمتری. مترو یک کار ساده است، منتها تکنیکی شما اگر یاد بگیریم بعدش دیگه یکی از کارهای عادی مثل راه آهنه. الان راه آهن لوکسه یا ماشین سواری تو جاده سوار بشه آدم. خیلی داستان جالبی. نگاه ایرانی‌ها به ژاپن خیلی جالبه. حیرتشون در برابر اینکه امپراتور چقدر ساده بوده، طبیعت شاهی نداشت و اینا، معمولی بود و اینا، و این نگاه حسرت‌آلودی که در یه دوره‌های کنجکاوانه میشد، ولی بیشتر برهه‌های تاریخی واقعا بیشتر از اینکه کنجکاوی توش باشه، کنجکاوی بیشتر از آدمای خاص میاد، بیشترش یک ترکیبی از تمجید و البته حسرت. بریم به دوره همون قبل از جنگ‌های ژاپن و روس، جنگ ژاپن و روس، ببینیم که اون دوره تمجید و حسرت چه شکلی بوده. برای اینکه اینو ببینیم میریم سراغ یکی از ایرانی‌های خیلی مهمی که میره ژاپن نوسازی شده رو میبینه. ژاپنی که در دوره میجی اصلاحات کرده و نوسازی شده و اینا. مهدی قلی خان مخبرالسلطنه هدایت پا میشه میره ژاپن. هنوز جنگ نشده. ژاپن اژدهای در حال بیدار شدن. 5 سال پیشش چین رو شکست داده، 2 سال بعدش که خجالت روسیه در میاد، در زمین و دریا. بین اینا مخبرالسلطنه هدایت و اتابک امین‌السلطان پا میشن میرن ژاپن. هدایت از رجال سیاسی اواخر قاجار و اوایل پهلوی، تقریبا رجال سیاسی بزرگ که میگیم اواخر قاجار اوایل پهلوی، اینا خیلی چیز نداره دیگه، انقطاع نیست، انقلاب نشده، خیلی انتقال آرامه، تا حد خیلی زیادی در طبقه نخبگان ادامه پیدا میکنه. مخبرالسلطنه هم از اوناست، فقط سیاستمدار نیست، اهل نوشتن، اهل فکر کردن، اهل موسیقی. اولین نخست وزیر رضا شاه، آدمیه که
کتاب درباره نوت نویسی نوشته، نوت نویسی موسیقی دستگاهی ایران رو توش یه نقش مهمی انگار داره. دامنه فعالیتش بزرگ، نقشش هم در تاریخ معاصر ما کم نیست. همسفرش هم آدم مهمی، همسفرش هم امین‌السلطانی که صدر اعظم 3 پادشاه قاجار بود، ناصرالدین شاه، مظفرالدین شاه، محمدعلی شاه. صدر اعظمیه که مثل خود ناصرالدین شاه ترور شد آخرش و بدنام هم هست عموما به خاطر اینکه اسمش گره خورده به امتیازنامه‌های بدنام دوره قاجار. داستان سفر این ولی خیلی جالبه. اتابک رو برداشته مظفرالدین شاه، از صدر اعظمی گذاشتش کنار، یه حکم ارتداد براش در اومد و اینا، واسه اینکه مثلا جانش هم در امان باشه میگه که این بره از ایران یه مدت بره مکه، بره سفر زیارتی. منتها مکه رو از ژاپن میره، یعنی از روسیه میرن چین، میرن ژاپن، میرن آمریکا. انگار چند سال اتابک خلاصه در سفره، هدایت هم چند ماه در سفره. ولی خلاصه سفر خیلی طولانی میشه. این میره عالم رو هم میبینه و مکه هم انگار میره و ژاپن هم میرن، خودش هم هدایت رو با خودش همراه خودش میکنه و بعد 10 سال بعد مخبرالسلطنه میشینه و خاطرات سفر رو مینویسه. تشرف به مکه از مسیر روسیه و ژاپن و آمریکا. سفرنامه جالبیه ولی ما الان فقط با قسمت ژاپنش کار داریم. بعد سفری هم هست که اینا رو عوض میکنه، خود این آدما رو عوض میکنه. بعد از سفر هدایت میگه که هر کی هر چی میخواد درباره اتابک بگه. این سفر اتابک رو عوض کرد. بعدش آدم دیگری شده بود، متوجه مصالح کشور بود، از امتیازنامه‌هایی که داده بود پشیمون بود و خلاصه اتابک قبل از سفر با بعد از سفر اصلا یه چیز دیگه است. و اتابک تنها کسی نیست که عوض میشه تو این سفر. مظفرالدین شاهی که تو این سفر نیست ولی میشنوه داستانای اینا رو میشنوه، اونم از توصیفات و تعریفای مخبرالسلطنه چنان به ژاپن علاقه‌مند میشه که انگار هر از گاهی صداش میکرده که بیا واسه من از ژاپن بگو. کتاب که نداشته بخونه، مثلا کتاب صوتی گوش بده، پادکست گوش، اینا که نداشته. که میگن شب مرگش با تصویری از ژاپن میمیره انگار مظفرالدین شاه. مخبرالسلطنه میگه من تا صبح کنارش بودم، از ژاپن براش میگفتم، از درختای ژاپن گفتم تا شاه قاجار رفت. چی میبینن تو این سفر؟ یه سری جاهای دیدنی و تاریخی میبینن، چند تا کارخونه میرن میبینن، مدرسه میرن میبینن، مدرسه دخترانه میرن میبینن 300 تا دانش آموز داشته، مدرسه نظامی میبینن، دادگاه میبینن، یه خورده این نهادهای مدرن رو میبینن، باهاشون آشنا میشن، امپراتور رو میبینن، رئیس الوزراء رو میبینن، کسی اولین نخست وزیر ژاپن اون موقع حساب میشه، خیلی هم نقش مهمی داره در تدوین قانون اساسی. تو این دید و بازی رو از اتابک میپرسن که شما که نخست وزیر بود یا اینا شما چیکار کردی برای اقتصاد؟ اتابک میگه آقا هیچ، ما گرفتاریم و ما گرفتار روسیه ایم. ژاپنیا میگن که ما هم از این گرفتاری‌ها داشتیم، کاپیتولاسیون داشتیم و نمیدونم اینا، ولی ما عدلیه‌مون رو اومدیم مدل اروپایی درست کردیم و از رو دست آلمانا قانون نوشتیم و بعد قانونم فقط این نیست که بذاری جلو روش بنویسی، قانون باید قاضیایی داشته باشی که باسواد باشن، رشوه بگیر نباشن، بتونن اجرا کنن اون قانون رو. نیروی نظامی درست کردیم، قوای نظامی رو سر و سامون دادیم. بعد دیگه اون قراردادای اونطوری رو همه رو فسخش کردیم. میگی چطور؟ میگی شما از کجا شروع کردیم؟ میگه ما از آدم شروع کردیم. از آدما اولش آدم نداشتیم. ژاپنی میگه ما جوانای خوبمون رو فرستادیم اروپا و آمریکا و اینا، بعد تشکیلات درست کردیم و اینا خلاص اومدن تو نهادها کار کردن. واقعا هم میگم حداقل به روایت مخبرالسلطنه حرفا روی اتابک اثر میذاره، نگاهش یه خورده عوض میکنه انگار. هم هدایت میگه اینو، هم محققی مثل جواد طباطبایی که 100 سال بعد داره بررسی میکنه میگه اتابک رو این سفر عوض کرد، یه درس‌هایی گرفت، متوجه ضرورت اصلاحات در ایران شد و این نصیحت وزیرالوزرای ژاپن و اینا رو اینم باز دوباره 100 سال بعد شبیهش رو سفیر ژاپن در ایران به هاشمی رفسنجانی میکنه که شما اینطور باید اول خودتون رو قوی کنید، اینطوری با آمریکا درگیر شدن تهدید برای شما بیشتر. بگذاریم. این میل به قوی شدن از مسیری که ژاپن رفت خیلی واضحه خلاصه، نه فقط در سیاستمدار ایرانی بلکه در روحیه خیلی از ایرانی ها. یادمونم باشه ذهنیت ایرانی بعد از اینکه قرن 19 متوجه شد که عقب مونده و ضعیفه و جلوی روسیه شکست خورد و انگلیس شکست خورد و احساس تحقیر کرده و اینا، دنبال اینه که چه کنم، چطوری از این وضع در بیام، این گرفتاری رو چطوری حلش کنم.
مدت‌ها تلاش کرده از غرب یه راهی پیدا کنه، از زمان عباس میرزا و ناپلئون تا زمان رضا شاه و آلمان، و بعد از یه زمانی نگاه به شرق هم آمده توش و نگاه به شرق اون موقع نگاه به شرق بوده، به ژاپن بوده. اون سوالی رو که اول از غرب پرسیده بودن، از یه وقتی به بعد دنبال پاسخش شرق هم رفتن که اونجا برای این تحقیر ملی یک راه حلی پیدا بکنن، برای این تکاپو، برای قوی شدن یک راهی، یک مسیری پیدا بکنن. از اروپا و آمریکا اگه نشد از یک کشور آسیایی، شاید اونا درسشون بیشتر به درد ما بخوره. اینجور فکرها و اینا که گفتیم زمان مظفرالدین شاه، وقتی که اتابک امین‌السلطان عزل شده. کجای دنیاییم؟ یه زوم اوت بکنیم. کجای دنیا هستیم الان؟ کجای تاریخ دنیاییم؟ روسیه آخر قرن 19 اومده پورت آرتور رو از چین اجاره کرده، ظاهرا یه بندر استراتژیک مهمیه در شرق آسیا. دست روسا که افتاده، روسا راهن هم کشیدن اونجا، بعد سالهای بعد پایگاه نظامی هم درست کردن. دیگه زنگ خطر دم گوش ژاپنه. شرایط نشون میده که جنگ قریب الوقوعه. روسیه ممکنه که بیاد، واقعا ممکنه که حرکت بکنه اون سمتی. هدایت هم تو سفرنامه‌اش میگه که ولوله در شهر نیست جز شکن پشت خصم، فتنه در آفاق نیست جز خم ابروی روس. اینا هم خودشون قبل ژاپن رفتن روسیه، برای همین یه مقایسه‌ای هم میتونن بکنن. هدایت مقایسه میکنه دو تا کشور رو، شرایطشون رو مقایسه میکنه، هم استقبالی رو که خودشون شده مقایسه میکنه، هم روحیه مردم رو، روحیه نظامیا رو. بعد میگه که پیش بینی میکنه برنده جنگ و میگه با این آتشی که ژاپنیا دارن نشون میدن، اینا برنده جنگن. میگه اون روسیه‌ای که ما دیدیم آشفته، بی سر و سامون، اینا اصلا حال جنگیدن ندارن. که خیلی جالبه، چون اینا بعدن هم که میخونی که تحلیل میکنن چرا روسیه جنگو شکست خورد، اینا هست از عواملی که در تحلیل شکست روسیه میگن هست. خیلی تمجید میکنه ژاپن رو، میگه که ظاهری و باطنی، صورتن و معنن خودش رو به مقام عالی رسونده ژاپن. و نکته دومش هم خیلی مهمه و اینم خیلی بعدن تکرار میشه، و حفظ آداب خود کرده. هر دو قسمت این توصیف تا سالها بعد، دهه‌ها بعد توی متن‌ها و یادداشت‌های ایرانیایی که ژاپن رو دیدن تکرار شده و تکرار میشه. بهش حالا هی برمیگردیم. یه طوری ژاپن رو نشون میده هدایت، انگار این میتونه یه تصویری از آینده ایران باشه، یه آینده‌ای که میتونه برای ایران ممکن باشه. ایران هم عقب مونده، ژاپن هم عقب مونده بود، در آسیا بود، این همونطوری که ایران هم در آسیاه، ولی ژاپن تونست، ژاپن شد، رفت اون چیزی رو که خوب و مرغوب و مطلوب و اینا بود گرفت، گرد رسومات بیهوده نگشت و بعد درست کرد خودشو. 70 سال بعد از مخبرالسلطنه هدایت آقای ایرج افشار میره ژاپن، همینو تعریف میکنه. میگه که ژاپنیا مدام دارن با غرب زدگی مبارزه میکنن. میگه ژاپنیا فرهنگ خودشون حفظ کردن، رو زمین میشینن، کیمونو میپوشن، بچه رو کول میکنن، برای فرهنگ و ارزش‌های اجتماعی خودشون ارزش قائلن، پیوندشون رو با گذشته خودشون حفظ کردن، از آداب و رسومشون خجالت نمیکشن. یعنی ایرج افشار که حکومت نیست که، روشن فکره. داریوش آشوری میگه که اینا 100 سال مسئله گرفتن فرهنگ غربی رو حل کردن، تکنولوژی و علم و فلسفه غربی رو آوردن، از اون نظر غربی شدن، ولی خط خودشون حفظ کردن، با نیازهای نو منطبقش کردن، تکنیک رو از غربی‌ها گرفتن، مظاهر زندگی رو نگرفتن. حالا آشوری یه تحلیلی هم داره، میگه شاید اون عقده حقارتی که ما داریم رو اونا نداشتن مثلا، ولی این که اینا این غرب رو گرفتن، اینشو نگرفتن، اصلا یه تصویر ایدئالی درست میکنه در ذهن خیلی از ایرانی‌ها. سال 1362 تو نماز جمعه تهران هاشمی رفسنجانی میگه که آره پریشب تلویزیون یه فیلم ژاپنی نشون میداد، من نشستم اینو ببینم، یه وقت صحنه سکسی چیزی نداشته باشه، بد باشه، دیدم بعد چقدر جالب، اینا تند و تند میزان، بعد خیلی میدوئن، اصلا خیلی تند تند راه میرن، تو مزرعه کار میکنن، خیلی منظمن، کار میکنن، به جنگ چقدر کمک میکنن، مالیات میدن. به مناسبت روز کارگر مثلا داره صحبت میکنه، قشنگ معلومه چیا براش جالبه و مهمه دیگه. خیلی هم میگه دیگه، چیزی هم نداره، تعارف هم نداره، میگه چیزایی که براش مهمه. روزنامه اطلاعات که اون موقع اینو چاپ کرده، گزارش متن این خطبه رو آورده، چند صفحه اونورترش هم به مناسبت روز ملی ژاپن یک چیزی نوشته، گزارشی نوشته برای در تاریخ ژاپن و محصولات ژاپن و روابط ایران و ژاپن و قشنگ از مخبرالسلطنه هدایت 1905 تا 80 سال بعدش
ژاپن الگوی آرمانی از مدرنیته غیر غربی. تکنولوژی رو داره، سنت خودش هم داره. پیشرفت غربی رو داره، فرهنگ ملی خودش رو هم داره. نه عقب مونده است، نه غرب زده است. این از اون موقع یک بخشی از جذابیت ژاپن در ذهن یک گروهی از ایرانیایی که تجدد میخوان، توسعه میخوان. برگردیم ولی عقب، حالا خیلی مونده تا رفسنجانی برسیم. برگردیم به زین العابدین مراغه‌ای، چون کتاب سیاحتنامه ابراهیم بیگ کتاب خیلی مهمیه. اینم یه کتابی قبل از جنگ ایران و روس منتشر شده، یعنی قبل از اینه که ژاپن روس رو شکست بده، یه جایی در قلب ایرانیا باز کنه، اون موقع دربارش نوشته. ایشون میگه که آره ما میدونیم اصلاح امور زمان میخواست، حلوا نیست که مثلا یه بذاری بپزه درست بشه بخوری. ژاپن 20 سال مخفیانه مشغول کار بود، پرده انداخته بود، بعد پرده رو زد کنار، همه دیدن که به دانش و بینش و اینا هم جای جهل و نادانی رو گرفته. تصورش هم اینه که این تغییر تحولات به خاطر امپراتور جوونی که ژاپن داشته آمده گفته که آره اجداد من، یعنی میگه اجداد این امپراتور خودشون رو میگفتن ما فرزندان آسمانیم و اینا، مردم نمیتونستن ببیننشون. این اومده ولی مجلس درست کرده، کابینه داره، وزیر داره، بعدش هم گفته من و شما برابریم، برادریم، من دیگه این شؤونات سلطنتی و روحانی و اینا رو نمیخوام، 4 ماه هم وقت میدم برید قانون بنویسین. و خلاصه اینا قانون نوشتن و کار کردن و 22 ساله کاری کردن که همه ملت‌ها انگشت به دهن موندن که به چه سرعتی پیشرفت کرده ژاپن. مجلسشون هم اول کاری که کرده چند تا هیئت فرستاده، آمریکا، انگلیس، روسیه، اینا چیز یاد گرفتن بیارن. بعد میگه ما هم رجالمون رو فرستادیم اروپا ولی اینا چیزی ملتفت نشدن، عایدی نداشتن برای ملک و مملکت. که میگه اونجا امپراتور کار خاصی نکرد، نه رفت تو مدرسه درس بده، نه خودش رفت بیل بزنه تو زمین، فقط مانع پیشرفت بود. این خودش کشید کنار، کار سپرد به مجلس و ژاپن رفت صاحب قدرت و شوکت شد، چون پادشاه نیکتینت و عادل و منصف و اینا داشت. در زمین وحشت تخم مدنیت کاشت، مثل پتر کبیر، با ابر عدل و احسان آبیاریش کرد و مثلا شد ژاپن. بعد مقایسه میکنه، میگه که ژاپنیا وقتی آدم فرستادن آلمان کارخونه بازدید کنه، اینا یه طوری دیدن که وقتی اومدن از حفظ تونستن کارخونه بسازن در ژاپن. اینطور آدم فرستادن و آدمایی که فرستادن اینطور خروجی دادن، اینطوری کار کردن. ما هم رجال فرستادیم با کلی خرج و هزینه و فلان این حرفا، ما هم آدم فرستادیم، اینا چی آوردن؟ معایب و مفاسد. ما فرنگی معابامون یه ماه میرن فرنگ برمیگردن، چیزی که یاد میگیرن برگردن اینی که سرپا بشاشن و منکر آیین مذهب آبا و اجداد خودشون بشن. خودشون منکر میشن، بقیه هم گمراه میکنن. بعدش هم میگن که این فرنگی معابهای ما که میرن خارج میان، اینا میگن که نه ما شریعت جلومونو گرفته، به خاطر شریعته که نمیتونیم پیشرفت کنیم. در حالی که ژاپن رو ببین، اونا هم با دین و فرهنگ خودشون رو نگه داشتن، پیشرفتم کردن. ما هم الگو گرفتن از غرب برامون نباید منافاتی با اسلام داشته باشه. اصلا دیگه حالا میره تو همون روزه هایی که قانون خودش همون چیزی که ما تو اسلام داریم و میشه با اسلام و شریعت و اینا پیشرفتم کرد و خلاصه از اون صحبت های دیگه. جالبیش چیه؟ جالبیش اینه که نشون میده که تو ذهن بسیاری از اهل فکر و روشنفکرا و نویسنده های اون موقع چی مهم بوده. 1 مسئله پیشرفت و 2 این که اینو چطوری میزون هماهنگش کنیم، تنظیمش کنیم با این فرهنگ و اسلام و دین و آیین و این وضعیت خودمون. و ژاپن جالب بوده به خاطر اینکه هر 2 تا سوالو بهش جوابایی داده که اینا گفتن به درد ما میخوره ها. ژاپن انگلیس نبود، ژاپن آمریکا نبود، ژاپن غرب نبود، ژاپن آسیا بود، یه فرهنگی داشت متفاوت از اونها و اون حفظ کرده بود تا یه حدی، ولی پیشرفتم کرده بود. اینطوری هر 2 تا سوال اینا رو جواب داده بود و خیلی براشون جالب میشد مسئله. این فضای حیرت و تمجید و اینا بود تا رسید به جنگ روسیه و ژاپن. جنگ روسیه و ژاپن خیلی جنگ مهمیه. یه بار یه ویدیو دربارش ساختیم چند سال پیش، حتما ببینینش. روسیه خب قولی بود، همه ازش میترسیدن. روسیه تزاری همونیه که ناپلئون رو هل داده بود عقب. برای ایرانیا روسیه تزاری همونیه که اومد قفقاز رو از ایران جدا کرد. چه برای ایرانیا، چه برای اروپایی‌ها، چه برای ژاپن، بعد در چشم همه یه قولی قدرتمند شکست ناپذیر. کابوس خوابهای آشفته فرمانروایان ایران هم هست، بیش از 1 قرنه.
یعنی اونا هم روسیه رو دارن میبینن، میگن اینا ما همیشه ازش میترسیم، همیشه ازش نگران. بعد همین روسیه میره به جنگ و جلوی چشمای حیرت زده دنیا، واقعا چشمای حیرت زده دنیا، اروپا و ایران فرقی نمیکنه، شکست میخوره، مغلوب میشه. در برابر کی؟ نه در برابر یک قدرت اروپایی، نه در برابر یک کشور بزرگ قدرت سنتی، در برابر ژاپن. شگفتیه واقعا. حالا این دوتا کتابایی که گفتیم، سفر هدایت و سیاحتنامه ابراهیم بیک و اینا همه قبل از پیروزی ژاپن در جنگه، ولی این جنگ که اتفاق میشه اصلا ولوله ای میشه، اخبارش همه جا خیلی گسترده پخش میشه. اولین جنگی که هالیوود ازش فیلم داره، روزنامه‌های اروپایی اخبارشو پیگیر دارن منتشر میکنن، مردم میخونن. یه بلوایی به پا میشه، مخصوصا توی کشورهای همسایه با روسیه، مخصوصا در همین افغانستان و لهستان و فنلاند و اینا. این شکست رو خیلی پوشش میدن. لهستان یه سری آدم میفرسته ژاپن که ما اگه شما برنامه خرابکاری چیزی تو روسیه میخواین اجرا بکنین ما هستیم. برای هند آسیایی که در اشغال بریتانیاست الهام بخشه، برای عثمانی که در غربش بیمار اروپاست، در شرقش هم از اوج قدرتش خیلی فاصله گرفته، این پیروزی معنی پیروزی شرق بر غرب میده. تو مصر مردم میان خوشحالی میکنن، کتاب مینویسن برای از ژاپن درس گرفتن، اسم بچه‌هاشون رو از روی اسم ژنرالای ژاپنی میذارن. نهرو بعدها نوشت که این پیروزی معنیش این بود که آسیا هنوز میتونه مثل گذشته اروپا رو شکست بده. اصلا ناسیونالیسم توی کشورهای آسیایی رشد کرد بعد از این. وقتی که وضع اینا اینطوریه، وضع ایران هم معلومه چیه. متفکرین ایرانی که سایه روسیه سالهاست بالای سرشونه، قشنگ یک امکانی به دست میارن که تخیل کنن که روسیه رو میشه شکست داد. ژاپن آسیایی تونست، پس ما آسیایی هم ممکنه بتونیم. از این ممکنه مقایسه ها شروع میشه. الگو گرفتن از ژاپن جدی میشه. حرف زدن درباره ژاپن جدی تر میشه. طالبوف خودش مستقیما از ژاپن تجربه‌ای نداشت، نه سفر رفته بود، نه زبونشون رو میدونست، نه کتاب‌های چیزی خونده بود از ژاپن، چیزی نمیدونست. از نشریات روسی و کتاب‌های روسی و اینها یه اطلاعاتی از ژاپن به دست آورده بود، ولی از اولین کسایی که خیلی واضح پیشنهاد میده که ایران باید ژاپن رو الگوی خودش بکنه. در کتاب احمد احتمالاً سال 1906 درباره انواع آزادی و مدل‌های حکومتداری و اینا صحبت میکنه. میگه بهترین حکومت مشروطه سلطنتیه، مثل امپراتور ژاپن. امپراتور ژاپن حق خودش رو مشروط کرده چون فهمیده که سلطنت مطلقه چه ایرادایی داره. روسا نفهمیدن، برای همینم ژاپنه که باید سرمشق سلاطین آسیا باشه. بعدم میگه اصلا ژاپن، امپراتور ژاپن نخبه آسمانیه و جوانان ژاپنی که خونشون ریخته شده اینا اصلا جهاد فی سبیل الله کردن و غلبه یک مش ژاپن به یک صحرا روس، میگه از علم و آزادی اولی و از جهل و ظلم و سلطنت مطلقه دومیه. یه همچی ایده ای داره. خیلی خلاصه ایشون واضح شفاف پیشنهاد میده که الگوی ما باید ژاپن باشه. کتاب قانون اساسی ژاپن هم ترجمه میکنه میذاره ته کتاب خودش. راه حل مسئله تجدد ایران رو پیروی از الگوی ژاپن میدونه. چرا؟ دوباره چون قوی شده در حالی که سنت‌هاش و ارزش‌های ملی و اعتقادی و ایناشو تا حد زیادی حفظ کرده. حتی ریشه ها و انگیزه های اصلی توسعه رو وصل کرده به مبانی شنتویی و بودایی و کنفوسیوسی و اینا ترکیب کرده، اینا رو با اونا هماهنگ کرده. همه متفکران صدر مشروطه اینطوری فکر نمی کردن. میرزا حسین خان سپهسالار و ملکم خان و آخوندزاده و اینایی بودن که دنبال الگوبرداری کامل در شکل و محتوا از غرب بودن. الفبای فارسی هم فکر میکردن که تغییرش باید داد. خیلی‌ها بودن که اینطوری فکر میکردن. تا زمان رضا شاه هم بودن کسایی که اینطوری فکر میکردن. ولی اونایی که اینطوری فکر نمیکردن و میخواستن حفظ بکنن، اینا ژاپن براشون خیلی الگوی خوبی بود. الگوی غیر غربی جواب پس داده ای بود. متجدد بود اما سراپا غربی نشده بود. حالا ولی متفکرین و اهل اندیشه و اینا به کنار، در سطح جامعه چی بود؟ پیگیری میشد اخبار؟ اینو میتونیم وقتی که به روزنامه ها و نشریات اون موقع نگاه کنیم جوابشو پیدا کنیم و ببینیم که بله، هم پیگیری میشد، همین که یه روایتی داشت شکل میگرفت که اصلا این ژاپنیا انتقام ما رو از روسیه گرفتن. روسیه به تقاص ظلم‌هایی که به ایران کرده اونجا شکست خورده.
اینا مثلا حبل المتین رو که نگاه میکنی که نشریه خیلی مهمیه اون موقع، کامل داره تمام درگیری‌های جنگ و عملیات و اینا رو گزارش میده. در کلکته چاپ میشه حبل المتین، از رسانه‌های قبل از مشروطه است. درباره تاکید قانون و نظم سیاسی و اینجور چیزا خیلی زیاد نوشته. روزنامه مستقلی هم هست، بیرون از ایران هم چاپ میشه، تیغ سانسور بهش نمیرسه، به رسانه‌های انگلیسی هم دسترسیش خوبه، یعنی کلا از اون حلقه‌های مهمیه که ایرانی‌ها رو با تحولات جهانی یه خورده پیوند میده، در جریانشون میذاره. از قبل از جنگ داره درباره ژاپن حرف میزنه. از 1900 اینا این گزارشاشو ببینید دیگه، نمونه‌هاش هست که داره میگه که ما باید از ژاپن الگو بگیریم. ولی جنگ که شروع میشه، هم شروع میکنه گزارش دادن، هم اون پیشنهاداشو هی بیشتر و بیشتر تکرار میکنه. ژاپن رو سرمشق خود قرار باید داد. تقریباً در اون سالهای جنگ توی هر شمارش یه مطلبی درباره ژاپن داره. یه مقاله‌ای، یه گزارشی، یه چیزی بگه هر چی درباره ژاپن شنیدیم اینه که ژاپنی‌ها این کارو کردن، گرفتن، رفتن. درباره روسا هر چی که هست اینه که خواهند کرد، خواهند گرفت، خواهند رفت. تموم کار. نگاه خیلی تحسینگری داره به ژاپن و تا سالها بعدم این نگاه رو نگه می‌داره. وقتی هم که امپراتور ژاپن میمیره، یک عکسی ازش چاپ میکنه روی اسب و عنوانش هم میذاره اعلی حضرت متسوهیتو میکادو، امپراتور اعظم کل ممالک ژاپن، اعظم ضایعات آسیا، زنده کننده ملت ژاپن، محسن بزرگ امت شرق. و یه سرمقاله هم می‌نویسه که بله اینطوری درست نیست که شرقیان نمیتونن مثل غربی‌ها پیشرفت کنن و اینا. اینم نمونه کارش، اینم نمونه کارم، یعنی ژاپن. حبل المتین اولین جایی هم هست که میکادو نامه رو چاپ میکنه، یک منظومه، یک مجموعه شعر خیلی بلند 2200 بیت میکادو نامه در مدح امپراتور ژاپن، خیلی حماسی و خیلی مفصل و چند تا بیتشو بخونم. میگه به تاریکی جهل بود آسیا که اینان کشیدند هر گوشه پا، کنون آسیا را چون نور خرد به تابت منود کند رد برد. بعد میگه که مثلا امپراتور چه اصلاحاتی انجام داده و اینا. میگه نخست از پی حکمت و آبرو به اصلاح ملت بکوشید او، که وحشیت از ملک او گم شود، رعیت پی علم و صنعت رود. بعد میگه مشروطه کردن و چون مشروطه شد پایه سلطنت، فزونی دهد مایه سلطنت. ز مشروطگی گشت ژاپن بزرگ، که شد چیره بر همچو خصمی سترگ. یعنی روسیه. کاری حالا به چرش واقعا جالبه، ولی مهمترش اینه که اساساً یه همچین شعری گفته شده. یه کسی فکر کرده که چنین شعری باید گفت و زمینه برای چنین شعری وجود داشته. احساس غرور میکنن. معلومه یه امیدی در یک بخشی از جامعه زنده شده که دنیا رو اینطوری میبینن که غربی، اروپایی ظالم متجدد، شرقی آسیایی مظلوم ستم دیده، که این مظلوم ستم دیده یه پیشرفت نکرده رو اونا نمیذارن پیشرفت بکنن، اونا جلوی اینا رو گرفتن. حالا این وسط یک کشوری از شرق بلند شده، یک شطرقی زده تو گوش یک کشوری از غرب. جنگ به این خاطرها براشون خیلی مهم. روح شکست خورده ایرانی جون گرفته، انگیزه گرفته. اینطوری مظفرالدین شاه گفته یه روزنامه در بیارن اتفاقای این جنگو توش بنویسن. تو افغانستان پادشاهشون تاریخ جنگو میگه بنویسن، تاریخ محاربه روس و ژاپن رو بنویسن. محمد نخجوان هم تاریخ نظامی جنگ روس و ژاپن رو ترجمه میکنه به فارسی. خیلی یعنی کتاب و مقاله و روزنامه و اینا خیلی دربارش صحبت میکنن. کسروی میگه که مردم کوچه و بازار در جریان اتفاقای جنگ بودن، انقدری که اگه یکی فخ فروشی میکرد میگفتن چته مگه پورت آرتور رو گرفتی؟ تو ضرب المثلای آدما آمده بود. نه به این معنی که همه طرفدار ژاپن بودن، همه نبودن، همه این نگاه احساسی آرمانی رو نداشتن. واقع گراهاتری هم بودن که با وجود اینکه علاقه به ژاپن داشتن میگفتن این بر ما فرصت هست، تهدید هم هست. حالا این بجز اینه که یک کسایی در ایران بودن طرفدار روسیه بودن، ولی کسانی هم بودن که نه به خاطر طرفداری از روسیه، ولی میگفتن که این پیامداش به ضرر ما میشه. فروغی میگفت تو این جنگ روسیه چه برنده بشه چه بازنده بشه فشارش به ما میاد. برنده بشه قدرتش زیاد میشه، فشارش رو به ما زیاد میکنه. شکست هم بخوره خسارتش رو باید بیاد این طرف جبران بکنه دیگه، میاد فشار رو به ایران و افغانستان زیاد میکنه. یا دولت آبادی هم تو حیات یحیی میگه که آره روسیه شکست بخوره اینجا جنسا گرون میشه، که شد واقعا، قند و شکر و اینا گرون شد، پیامدهای همین جنگ دیگه. یا میگه توازن روسیه و انگلیس تو ایران به هم میخوره، زور انگلیس بیشتر میشه، برای ما بهتر نمیشه. این نگاه ها هم هست، اینا هم نگاه های درسته، ولی روح کلی جامعه و متفکرین و اینا رو داره میگیم که اونطوریه. حبل المتین رو گفتیم،
روزنامه‌های دیگه هم هستن، روزنامه اتحاد هم هست، تربیت، ثریا، چهره نما، مثل روزنامه‌های کشورهای دیگه آسیایی. اینا اخبار جنگ رو دنبال میکنن، داستان سرایی میکنن. توی عثمانی هم همینطوره. تو عثمانی هم با همین روحیه دنبال میشه، گزارش داده میشه. اونا هم با روسیه درگیرن، اونا هم مسئله براشون تقریبا از همون جنس مسئله ایران، البته پیشرفته تر از ایران از همون موقع، ولی خلاصه براشون مهمه. حتی تو روزنامه عثمانی یه سری مکاتباتی با روزنامه ژاپنی هم دارن. جالبه. ژاپنی میگه که ما داریم تحقیق و تفحص میکنیم، در ادیان مختلف رو داریم بررسی میکنیم، شما اگه یکی رو دارین از عالم اسلام بفرستین دینتون رو برای ما توضیح بده. عثمانیان میگه اصلا شما بیاین مسلمون بشین، این ممالک اسلامی رو از این عقب موندگی در بیاریم. بعد این خبر رو که روزنامه عثمانی گفته به اونا که شما بیاین مسلمون بشین، این تو مسلمونا یه طوری میچرخه و آب و تاب میگیره و اینا. نشریه ندای وطن میگه که آره ما از منابع اون شنیدیم که امپراتور ژاپن مسلمون شده، اصلا تمام شده کار. یعنی ببین برای اینکه مثلا این احساس حقارت و عقب ماندگی جبران بشه، یه التیامی براش پیدا بشه، تا کجا رفتن؟ دیدن یکی بر غرب پیروز شده که مسیحی هم نیست، آسیایی هم هست، گفتن اینو اصلا پیچون بیاریمش تو سپاه اسلام، وصلش کنیم به خودمون، از خودمون هم از آسیایی هم هست، با این دیگه بریم دیگه این پیروزی اون پیروزی سپاه اسلام هم بشه. که یه خورده این جنس شبیه کاریه که با ویلهلم قیصر آلمان هم کردن دیگه، که بیارنش تو اسلام. حالا که یکی سر بلند کرده جلوی دشمن ما، اون موقع ژاپن جلوی روسیه است، بعدن ویلهلم آلمان جلوی انگلیسه، نشریه مجله تعلیم و تربیت مقاله چاپ میکنه دیانت اسلام در ژاپن. میگه آره اینو یه نشریه سوئیسی نوشته، ما ترجمهش داریم میکنیم اینا، که ژاپن اسلام رو که قبول بکنه در جهان اسلام چی میشه و ما چقدر قوی میشیم و ژاپن بزرگترین قوی ترین دولت اسلامی میشه. و ژاپن اسلامی اینم باز معلومه یه فانتزیه که هست بوده. حالا اون موقع اینطوری فکر میکنن که ژاپن رو مسلمان کنن، بعد 100 سال بعدش تو ایران رئیس مجلس میگفت ما میخوایم چیکار کنیم، میگفت ایران رو میخوایم ژاپن اسلامی بکنیم، اونا که مسلمان نشدن ما حالا خودمون بکنیم ژاپن اسلامی. خلاصه حرف ولی اینه که این گزارشایی که نشریات ایران میدادن از ژاپن در ذهن مشروطه خواهان ایران یه خیالاتی پر و بال میداد. اینا رو قشنگ رو تایملاین هم میتونیم ببینیم که حیدرخان عموغلی وقتی که دعوت به بیداری میکنه میگه ما باید مثل برادرانمون در ژاپن بپاخیزیم، یا به خاطر این جایگاهی که ژاپن پیدا کرده یه عده جمع میشن میرن به طباطبایی از آخوندهای رهبران مشروطه، بهش میگن که بیا یه تلگرافی بزن به امپراتور ژاپن. بعد این تلگرافو میزنه، اینو میگیرن دستشون میبرن پیش بهبهانی، میگن که اگر با مردم همراه بشی، مشروطه خواه بشی، میتونی اون وقت با سلاطین و امپراتوران بزرگ مراوده داشته باشی. حالا تلگراف چیز خاصی نداره، به امپراتور ژاپن میگه مثلا شما هوای مسلمانای اونجا رو داشته باشید، ولی طباطبایی امضا میکنه به عنوان رئیس ملت اسلام در ایران. خیلی برای خودش جایگاه داره. و بعد همین اطرافیان طباطبایی میان یه چیزی منتشر میکنن، 12 تا بند، 12 شرط، میگن اینا رو اگه ما رعایت کنیم ژاپن رو، نه تنها ژاپن رو میگیم، اصلا ژاپن میزنیم جلو، اصلا ژاپن ما میشیم الگوی ژاپن. چرا که نه، یه دود دیگه بگیری الگوی غرب هم میشی، چرا که نه. برای همشون ولی خلاصه ژاپن مهمه. همه حرف میخوان بزنن میگن ژاپن، الگو میخوان بگن میگن ژاپن، الهام میخوان بدن یا بگیرن میگن ژاپن. حتی اونایی که میخوان در مقابل مشروطه بایستن اونا هم مثال از ژاپن میارن. طباطبایی میره بالای منبر لفظ مشروطه میاد، میگه مشروطه باید باشه و اینا. اینو دوله میگه خطرناک شد و چیکار کنیم چیکار نکنیم. میره ناصرالملک قشقایی رو برمی‌داره میاره، یه متنی می‌نویسه که توضیح میده که آقا ژاپن از مشروطه شروع نکرد، که امپراتور ژاپن رفت اروپا دید اینطور و اونطور و اینا، اومد در ژاپن می‌خواست پیاده بکنه این داستانا رو، ولی میدونست که مردم ژاپن که آماده نیستن، که یک مشت جاهلن، به ملت وحشی بی علم و تربیت که نمیشه آزادی داد. اولین کاری که کرد تربیت مردم بود. معلم از کشورهای مختلف بردن ژاپن، ژاپنی‌ها رو فرستادن جاهای دیگه علم و صنعت یاد بگیرن. بعد 20 سال دید خب حالا اینا انقدر تربیت شدن این ملت که بشه بهشون آزادی داد، و بعد اینا رسیدن به جایی که روسو تونستن شکست بدن. ما باید از تربیت آدما شروع کنیم و جامعه شروع کنیم. و بعد میگه که حالا دیگه نظر خودش رو توضیح میده اونجا دیگه، میگه که ما هم سعی کردیم مدرسه درست کنیم، مظفرالدین شاه خیلی وقت گذاشت و تلاش کرد که مدرسه درست کنه ولی کاری پیش نرفت، به خاطر اینکه این فقط آدم سیاسیه، آدم مذهبی نیست. امپراتور ژاپن هم مقام مذهبی هم مقام سیاسیه. شما
که رؤسای مذهبین شما بیاین مدرسه ها رو بگیرین دستتون، این مدرسه‌ای که ما الان داریم خوب نیستن و اینا عاطل و باطل شدن همه، شما برین اداره مدرسه رو بگیرین دستتون، برنامه‌ریزی کنین، برنامه درسی شما بنویسین اینا، اون وقت اینا فارغ التحصیل بدن بیرون، آدم مثلا ایران به اندازه کافی آدم عالم پیدا بکنه، بعد اون وقت میتونیم مثلا بریم برای مشروطه. اون حرفایی که شما میزنین خوبه ولی الان شرایط براش مناسب نیست. حالا کاری نداریم که به قول ناظم الاسلام اونی که داره این حرفا رو میزنه خودش مدرسه سپهسالار رو داده، این دانش آموزی رو که میگه نتونسته تربیت بکنه، ولی علت گفتنش اینه که حتی اونی که مخالف داستانم هست اونم از ژاپن مثال میاد برای توضیح حرف خودش، اونم باز برمیگرده به همون منبع ژاپن. خیلی زیاده آثاری که از ژاپن اون موقع خیلی صحبت میکنن، خیلی زیاده. یه کتاب خیلی جالبی هست، منتخبی از ژاپنیات ایرانیان، خیلی حالا هم خود کتابش جالبه هم اسمش مثلا خیلی بامزه است، آقای کامیار عابدی نوشته، از منابع اصلی ما هم توی این ویدیو بود. اومده مکتوبات دوره مشروطه رو که درباره ژاپن صحبت میکنن دونه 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 بهشون اشاره کرد، من چند تاشو فقط اینجا گفتم. و بعدم این تب ژاپن فروکش کرد. کی فروکش کرد؟ وقتی که سرخوردگی از مشروطه بیشتر شد، ژاپن هم دیگه حالا رفت توی مسیر دیگری دیگه، اون دشمنی ها و جنایت هایی که در کره و در چین و اینا کرد، دیگه ژاپن الگوی مناسبی خیلی به نظر نمی آمد. ایران هم دیگه اصلا رفته بود در اشغال روسیه و انگلیس و عثمانی و اینا در جنگ جهانی اول، دیگه واقعا شرایطی برای اینکه بخواد از ژاپن الگو برداری بکنه یا اصلا چنین چشماندازی برای خودش ببینه وجود نداشت. فاصله انقدر زیاد شده بود که حرف زدن از اینکه از ژاپن الگو بگیریم دیگه مسخره به نظر میرسید. میگفت ملک الشعرای بهار که ما و ژاپن همسفر بودیم، من در آسیا، او سوی مقصد شد و در نیمه ره ماندیم ما. که طرز فکر اشتباهی هم نبود. حتی اینکه بهار میگه همسفر بودیم ما، بیراه نمیگه. واقعا کشتی‌های متیو پری آمریکایی که رسیدن به ژاپن همون موقعی که اولین محصلای ایرانی از غرب برگشتن، همون موقعی که اولین چاپخونه در ایران پا گرفته، همسفر بودن واقعا. منتها اون جایی رو که اینا درست نمیدیدن، یک چیزی که درست نمیدیدن این بود که از یه جا شروع نکرده بودن. ایران و ژاپن، در ژاپن از قبل از اصلاحات میجی یه پایه‌های گذاشته بود که اون اصلاحات میجی روی اون پایه‌ها سوار شد. اینو ایرانیای اون موقع نمیتونستن ببینن، بعدها بیشتر دربارش صحبت کردن. اون موقع یک کمی صحبت میشد. یه خانومی خطاب به طباطبایی نوشته بود که ملت ایران و اسلام که زودتر از ژاپنیا با اروپا مراوده کرده بودند، ما نتونستیم کاری پیش ببریم. و اینجاست که آدم حواسش به تفاوت‌ها جلب میشه. تفاوت جامعه، تفاوت مذهبی، تفاوت اینا و تفاوت ژئوپلیتیک، تفاوت جغرافیایی. اصلا ژاپن رو که نگاه میکنی جزیره اطرافش هم دریاست، محفوظ با دریا، محصور با دریاها، دور از یه خورده بازی پرحرارت. ژاپن خودش رو درگیر بازی کرد، در حالی که ایران وسط دعواست. جاش وسط دعوا بود، باز بود. ایران کشوری که در طول تاریخ بارها و بارها بهش حمله شده، ژاپن کلا 2 بار 3 بار بهش حمله شده. اینا خیلی تفاوت بزرگیه، یعنی این قیاس رو خیلی مشکل دار میکنه. منتها اینا چیزایی که اون اول معلوم نبود، واضح نبود، آگاهی نسبت بهش وجود نداشت، بعدن به مرور زمان به وجود اومد. بر همین اون شیفتگی اولیه کم کم خیلی جلوتر که بیای نیمه قرن 20 که برسی، متفکرین ایرانی یه طور دیگه دارن نگاه میکنن. حتی وقتی درباره اصلاحات میجی و مشروطه ایران صحبت میکنن، دیگه درباره تفاوت‌ها بیشتر صحبت میکنن. نگاه دیگه اونطوری احساسی و همش تمجید و اینا نیست. مثلا نوشته‌های آدمیت رو که میخونی، میگه که آره سپهسالار و ایتو اینا هر دو تحت تاثیر بیسمارک بودن، اما دولت ناصری کجا، دولت میجی کجا؟ بیسمارک به شاه هر دو کشورم حرفشو زده بود، هم به ناصرالدین شاه گفته بود، هم به ژاپنیا گفته بود، به سپهسالار هم گفته بود که اصلاحات باید بکنن و این حرفا. ولی ما گوش شنوا خیلی نداشتیم. یا حالا آدمیت توضیح میده که مسئله گوش شنوا هم نیست، وضعیت جغرافیایی ژاپن رو صحبتش میکنه، از کشمکش اروپایی‌ها دورش میکنه. و بعد سیاست اروپایی‌ها هم در ژاپن فرق داره. در ژاپن هم فرانسه، هم آلمان، هم آمریکا همه مشوق پیشرفت ژاپنن. در ایران اینطوری نیست. یا داریوش همایون وقتی از تجدد در ژاپن صحبت میکنه، میگه ژاپن قبل از میجی از نظر سیاسی، آموزشی، اداری ظرف مناسبی بود که توش میشد که تجدد وارداتی رو ریخت. ثروتمند نبود ولی امنیت داشت، دستگاه اداری کارآمد داشت. با استانداردهای اون موقع نگاه کنی اینا مردم بی‌نوایی نبودن. از این نظر که نگاه کنی ژاپن متفاوت نبود با ایران، اصلا متضاد بود شرایطش با ایران.
یا دیگرانی میگن که ژاپن چند پله از ایران جلوتر بود، حتی اون موقعی که اصلاحات میجی رو شروع کرده بود، عصر امتیازات رو گذرونده بود، پایه‌های اقتصادیش خیلی مستحکم‌تر از ایرانی بود که اقتصاد ویران شده ای داشت و یه اجماعی به مرور زمان در ژاپن به وجود آمده بود که ما باید به تمدن غربی مسلح بشیم، سلطه خارجی رو ولی نفی کنیم. منظور چیه؟ منظور این که بعداً تفاوت‌ها حالا داشت به چشم می اومد یا دیده میشد، حالا یا در این سطحی که گفتیم میدیدن، یا مثلا مثل آقای اسلامی ندوشن میگفتن که خلق و خو و خصلت‌های ماست که فرق میکنه. ژاپنی‌ها مثلا سخت کوشن، انضباط و پشتکار و اینا دارن، مثلا ما نداریم. منتها نکته چیه؟ نگاه عوض میشه، جایگاه عوض میشه، ذهن آشناتر میشه، آگاهتر میشه، قضاوت خود دقیق‌تر میشه، ولی این تصویر ژاپن در ذهن ایرانی هیچ وقت حذف نمیشه، محو نمیشه انگار. حالا ولی جدا از مسائل ذهنیت و اینا، ژاپن در قرن 20 یک رابطه جدیدتری هم با ایران برقرار میکنه. بعد از رابطه سیاسی، رابطه تجاری در خرید نفت. ژاپن یه خریدار مهم نفت ایران میشه. یک اپیزود، یک اتفاق خیلی جالبی هم اینجا اتفاق میفته که خیلی ازش نشنیدیم، خیلی صحبتی ازش نیست، نمیدونم چرا، ولی به نظر من داستان خیلی جالبیه، داستان خیلی مهمی هم هست. ایران و انگلیس درگیری دارن سر نفت. انگلیس میگه که نفت ایرانو هر کی بخره ما تو خلیج فارس میزنیم، اون کشتی که نفت ایرانو بخره میزنیم. تحریم خیلی شدید، خیلی شرایط پرتنشه، خیلی ملتهبه. ژاپن که ایران حاضره در اون شرایط با تخفیف بهش نفت بفروشه، یه خورده شبیه شرایط الان. ژاپن حاضر میشه بیاد ریسک کنه و نفتکششو بفرسته آبادان، اونا خودشون نفت و بار بزنن ببرن، که دیگه مثلا انگلیس حالا کشتی ژاپنو که نمیزنه که این خیلی حرکت مهمیه. ایران بعدن میگه این هدیه‌ای از ماست به ملت ژاپن. انگلیس شکایت میکنه که این اصلا نفت مال اینا نبوده، فروختن، فروش مال غیره، ولی دادگاه به نفع شرکت ژاپنی رأی میده و بعدم باز میان میبرن. اینو 10 سال پیش ژاپنی‌ها یه فیلمی، یه کتابی درست کردن ازش، یه فیلمی ازش ساختن. その男国岡鉄三誰よりも日本の未来を信じていたしかしیه داستان جالبه، داستان خیلی جالبی. اون موقع تو روزنامه باختر دربارش نوشتن و بعد به بهانش درباره ژاپن صحبت کردن. ولی ژاپن هست، تو ذهن هست و الگو هست و تا در ایران انقلاب میشه، تو فضای انقلابی دیگه حالا خیلی کسی ارجاع مکتوبی حداقل به ژاپن نمیده دیگه. خیلی شرایط تفاوت کرده. ژاپن 2 تا جنگ جهانی رد کرده، یه بار پیروز شده، یه بار شکست خورده، داغون شده، بمب اتم خورده، دوباره خودشو ساخته، اومده قوی شده، روابط برقراره. روابط اصلا 70 روز بعد از انقلابم اولین کشتی که میاد نفت میبره باز کشتی ژاپنیه. در طول جنگ ایران عراق هم روابط هست. باز تو شرایط جنگی ارجاع به ژاپن زیاد میشه. این بار دیگه تو فضای فکری نیست، تو فضای پروپاگاندای سیاسی و تبلیغات و اینا. 2 بار ژاپن هم حتی اومده مثلا میانجیگری بکنه، جنگ موفق نشده، ولی باز ارجاع به الگوهای ژاپنی تو ذهنا خیلی زیاد. و وسط جنگ رفسنجانی هم میره ژاپن. یه بار قبل از جنگ رفته بود، قبل از انقلاب برای کنفرانسی با هنر داشته میرفته، رفسنجانی هم باهاش میره و میره ژاپن رو میبینه. بعد از انقلاب هم که حالا رئیس مجلسه و جانشین فرمانده کل قواست، میاد میره ژاپن. بعد که برمیگرده خیلی داستان تعریف میکنه از ژاپن. ژاپن میشه تنها کشور صنعتی که ایران باهاش توافقنامه لغو ویزا امضا میکنه بعد از انقلاب. سریال و فیلم و اینا از ژاپن خیلی میاد پخش میشه، سریالایی که خارجی نبود دیگه، سریال خارجی و فیلم و اینا نبود ولی ژاپنی بود. جنس خارجی با کیفیتی که تو ایران میاد خیلی زیادش ژاپنیه. اینا باز دوباره تصویر ژاپن به عنوان کشور پیشرفته‌ای که حالا از قرار شرقی هم هست و غربی نیست در ذهن ایرانی تقویت میکنه. انقدری که اوشین الگوی زن مسلمان معرفی میشه برای خیلی‌ها اینطوریه. حالا که البته بعدش آیت الله خمینی خیلی عصبانی میشه و فتوا میده و اینا دیگه کسی جرئت نمیکنه سر اون حرفو باز کنه، ولی واقعا قبلش اینطوری هست. بعد یه فصل خیلی جالب دیگری هست در روابط دو ملت، اونم وقتی که ایرانی‌ها برای کار میرن ژاپن. ژاپن میشه یه کشور صنعتی که توش کار هست برای ایرانی‌ها، کار دستی، کار کارگری. میتونی بری اونجا ین در بیاری،
پول ارز خارجی در بیاری، تبدیلش کنی به ریال و بعد یهو تو جوادیه مثلا خونه بخری یا یهو یه حرکتی بکنی که قشنگ چند پله بندازت جلو. چیزی که لازمه، نه مهارتی لازمه، نه زبانی لازمه، نه هیچی لازم نیست، فقط بتونی خودتو برسونی به ژاپن، پول بلیط داشته باشی، بری مهرآباد سوار شی، بری ژاپن پیاده شی. 48000 ایرانی میگن 1991 وارد ژاپن شدن. 48000 ایرانی خیلی هم زیاده. تا میرسیدن با یه ویزای 3 ماهه، بعد خیلی هاشون برنمیگشتن، اونجا شروع میکردن غیر قانونی کار کردن، خیلی هاشون وارد کار خلاف شدن، خیلی هاشون هم کار آبرومندانه کردن و بعد یه تعدادشون رو ژاپن اخراج کرد و خیلی داستانه عجیبی داره. یه کتابی هست من از ژاپن آمدم، نویسندش خودش عکاس جنگ بوده، بعد که برمیگرده آقای موبینی میره ژاپن 4 سال ژاپن، از داستانشو میگه دیگه، از تلخی‌ها و سختی‌ها و شرایط زندگی مهاجرای غیر قانونی و اینها رو میگه و اینا خودشون میدونن که ما برای چی داره میام. یعنی دولت ژاپن اطلاع نداره ایرانو که اینجا میاد برای چی دارن میاد. تو ویزای کار به ایرانیا کار بده سنگینیه، کار سنگین باشه ایرادی نداره، کار بده. されることになりました。日本とイランの間では1974年以来相互にビザを免除する措置を取ってきましたが、ここ 2-3 年日本に داستان جالبیه. من الان وارد اون قصه نمیخوام بشم، ولی اونم یک مسیری برای کنجکاوی. من دوستایی داشتم از جوادیه، از اونجا خیلی آدما رفتن ژاپن برای کار و اینا خیلی خاطره میگفتن که ما همه با بچه محلامون رفتیم، همه بچه محلا رفته بودیم ژاپن، بعدش هم مثلا همه با هم برگشتیم، بعضیا برگشتن خونه ساختن، بعضیا برگشتن تاجر شدن، اون پولو سرمایه کردن، این کار کردن اون کار کردن، بعضیا هم برنگشتن و بعضیا اونجا رفتن تو کار خلاف. داستان اینا توی خیلی از فیلم و کتاب و اینا هم آمده دیگه. 2 سال رفته ژاپن، ماه 300,000 تومان پول میفرسته تهران. بخون مبارک زنوبه چشم. 17 شبانه روز تمام پشت در سفارت ژاپن خوابیدیم تا ویزای کار بیاد که اومد. تو اون سالا اولین دسته جوانان مرز پرگوهر میرفتن حمالی تو سرزمین سامورایی‌ها. ببخشید آقا، موضوع اینا چیه؟ ژاپنی‌ها از سیبیل خوششون نمیاد، اکثر سیبیلدارا رو برمیگردن. نسبت مردم کوچه و بازار با ژاپن. سیاستمداران هم که گفتیم دنبال ژاپن اسلامی بودن، امپراتور مسلمان نشد، ما بشیم ژاپن اسلامی. این حرفه که حداد عادل زد، بعد باز دوباره سر یک زخمی رو انگار باز کرد دیگه، که این الگو گرفتن و اون کجاست و ما کجاییم و بعضیا گفتن ژاپن اسلامی میشیم، کره شمالی اسلامی میشیم. این نگاه انتقادی به مسیر توسعه پیدا نکردن و بعضی هم که نه اصلا ژاپن الگوی مناسبی نیست، ژاپن اصلا قوی نیست، ژاپن حقیره، ما برای آینده ایران تصویری که داریم میخوایم قوی باشیم، ژاپن ارتش نداره، از نظر سیاسی هم که اصلا تحت نفوذ آمریکاست، ما ترحم میکنیم به ژاپن، سهام شرکت‌های ژاپنی همه دست آمریکاست و ما عزت و شرف و مثلا اراده و استقلال و اینا داریم، ژاپن اسلامی اصلا حرف زشتی در شأن ما نیست. این نگاه هست، نگاه شیفته هست، از این نگاه‌های عجیب غریب که ژاپن که چیزی نیست و ژاپن رو 3 سوته گرفتیم و تو ذهن سیاستمدار ایرانی ژاپن هست. حالا اینکه چه نسبتی باهاش برقرار میکنه متفاوته، ولی تو ذهنش هست و دربارش فکر میکنه و زیاد صحبت میکنه، چه با شیفتگی، چه با انکار، چه مثل احمدی نژاد که میگفت ما اصلا ژاپن رو میگه الگوی ژاپن میخوایم بشیم. سال 86 میگفت ما الگوی ژاپن میخوایم بشیم. 86 ساله که هنوز پول هست، نفت رو دارن خوب میفروشن، پول هست و سیاستمدار ایرانی مست نفته و هم موقعی که میخواد هزینه‌های آژانس اتمی انرژی اتمی هم بده و این حرفا، و خلاصه الگوی ژاپن هم میخواد بشه. برگردیم سر داستان. توی ذهن من 3 تا کشور به نظر من شبیهن. حالا ما ایران و ژاپن رو گفتیم، به نظر من چینم مواجهش با غرب یه خورده شبیه ایناست دیگه. در ایران و چین و ژاپن، در هر 3 تا اینا یهو اینا مواجه میشن با غرب قوی دم مرزهای خودشون، پشت دروازه‌های خودشون. چین در جنگ اول تریاک، ژاپن با اومدن کشتی‌های آمریکایی، ایران هم با در قفقاز با پیچیدن صدای توپ‌های جنگی روس‌ها در گنجه و یهو چرتشون پرید. از همه اینا زودتر مال ایرانه. از همون دوره در فضای ذهنی ایرانیا، یه بخشی از ایرانیا حداقل این پرسش مطرح میشه که ما عقب افتادیم، چطوری باید این عقب افتادگی رو جبران کنیم و مدام دنبال الگوی برای پیشرفت هستیم که یک نسخه پیشرفت خودمون از روی این الگوها در بیاریم. این الگوها هم تو دوره‌های مختلف تغییر کردن. برای هر گروهی
یه کشوری یه مدل توسعه الگو بوده. برای بعضی هم که اصلا توسعه چیز نیست، مطرح نیست، مذموم هم هست، اینا به کنار. ولی یکی از این الگوها که خیلی هم ماندگار شده در ذهن گروهی از ما ژاپنه. ژاپنی که دوره اما در آسیاست و یه ویژگی هایی داره که باعث میشه ما فکر کنیم شرایطش به ما شبیه بوده. درد مشترکی داشتیم، اونا یه درمانی براش پیدا کردن، شاید رو دست اونا ما هم بتونیم این نسخه بنویسیم دردمون رو درمان کنیم. مخصوصا اونجایش که ژاپن به ما نشون میده که انگار میشه مدرنیته رو با هویت سنتی با هم داشت. البته خب این یه تصویر انتخاب شده است، یه تصویر ساخته شده است، روایت شده است، در دوره‌های مختلف بهش شکل دادن. آدمایی که دربارش نوشتن شکل دادن بهش. چقدر واقعی بوده؟ چقدر در واقع محصول فرافکنی و آرزومندی بوده؟ یعنی آرزوهاشون رو نوشتن، ویشفول تینکینگ داشته توش. اینا پرسشایی که باید بهش فکر کرد. به نظر میاد بیشتر از این که الگوی توسعه بوده باشه، یه سوژه ذهنی بوده که یک روایت آرمانی رو بسازه در ذهن ایرانی. داستانی شده، یک کشور غیر غربی شرقی که به تجدد رسید و ریشه‌هاشو حفظ کرد. ذهن ایرانی انگار میخواسته که این قصه رو درباره خودش بگه و این قصه رو در ژاپن پیدا کرده، گفته ببین اونجا شد پس اینجا هم میتونه بشه. و تصویری که بیشتر از این که واقعیت ژاپن رو نشون بده، درباره خلاها و نیازهای ما صحبت داره میکنه، انگار که میخوایم یک جایی بین سنت و تجدد راه پیدا کنیم بدون اینکه خیلی عوض بشیم، اذیت بشیم، راه موفقیت رو پیدا بکنیم. اینا رو بهش فکر میکنه و بعد میگه بیا چرا نمیشه؟ اینم ژاپن تونست، ما هم میتونیم. و خب موفقم نبوده، مسئله ما حل نشده. یه بخشش به خاطر اون درک نادرست و ناقص از پدیده رشد و قوی شدن ژاپن بوده. دیدیم چقدر بدفهمی توی این بوده، حتما یه بخشش اینه. بخش دیگرش که چند بار گفتیم تفاوت‌های جغرافیایی و ژئوپلیتیک ایران و ژاپنه که بیش از اونه که بشه راحت دست زد به مقایسه و الگو گرفتن و اینها. در طول تاریخ گفتم به ژاپن 2-3 دفعه حمله شده. یکیش مغول، یکیش جنگ جهانی دومی که ژاپن وسط جنگ بود خودش. بقیه تاریخ ژاپن محفوظ دورش دریاست. وضع ایران در همسایگی روسیه و بریتانیا و اینا خیلی متفاوته. روسیه و بریتانیا و عثمانی ستاشو باید بگیم خیلی متفاوته و چالش‌هاش قطعاً خیلی بیشتر بوده و فرق می‌کرده با ژاپن. حالا تفاوت‌های اجتماعی و مذهبی و ساختاری و اینها به کنار، همین نقشه رو نگاه کردن چشممون رو یه مقداری میتونه بازتر بکنه و نگاهمون رو دقیق‌تر بکنه. نگاهی که وقتی متوجه شرق شد اولش به ژاپن بود، بعد یک قرن، بیش از یک قرن بعدترش وقتی که چین در دهه 90 قرن 20 دیگه معلوم شد که سر بلند کرده، نگاه فرمانرواهای ایرانی کم کم به سمت چین چرخید. مخصوصا که چین گفتمانی هم خودشو در غرب تعریف نکرده بود. این برای سیاستمدار ایرانی، برای فرمانروای ایران جالب ترم کرد چین رو. و این چرخیدن ها که از تغییرات در ایران تأثیر میگیره، طبعاً حتما روی تغییرات در ایران اثر هم میگذاره. الان هم بعضیا میگن که آره به شرق نگاه بکنیم ولی به شرق نگاه بکنیم. این هم ایده زنده شرق رو نگاه کنیم، یعنی شرق رو محدود به چین نبینیم، به تجربه کره، مالزی، اندونزی و البته چین هم نظر داشته باشیم. ما هم در بی پلاس به همه اینا کنجکاویم، هم به شرق کنجکاویم هم به شرق کنجکاویم. این هم نمونه کارمون تو این ویدیوهای قبلی.